چند نکته خیلی مهم در انتخاب اون شرکتی که شما میخواین پیدا بکنید و ما امروز برای شما داریم میگیم. شرکتی که انتخاب میکنید بسیار مهمه. حتما باید برید چک کنید توی وبسایت اون شرکت و اطلاعات اون کمپانی، ثبت این شرکت، مجوزها و لایسنس های این شرکت بسیار مهمه که چک کنید کجا ریجستر شده و از صحت و سقم اون حتما مطلع بشید. صاحبان و مدیران شرکت، برید بک‌گراند اینا رو در بیارید که ببینید آیا این افراد سابقه‌ای داشتن، آیا این افراد موفقیت‌هایی داشتن در حالا اون بیزینسی که راه انداختن، در اون خدماتی که دارن ارائه میدن. مدیران و صاحبان شرکت، محصولات یا خدماتی که داره ارائه میشه توسط این شرکت بسیار مهمه. شما باید ببینید این محصولات یا این خدمات در کشوری که شما زندگی میکنید، در هر کجای دنیا که هستید، آیا این خدماتی که دارن ارائه میدن، این محصول قیمتش متناسب هست با قیمت‌های دیگه، رقابتی هست با قیمت‌های دیگه که تو بازار داره فروش میره؟ چون اگر شما یه کالایی رو، یه خدماتی رو گرونتر از آنچه که هست توی بازار شما بخوای ارائه بدی، ممکنه مشتری که میخوای رو نداشته باشی. پس رقابتی بودن اون قیمت یکی از شروط اولیه است که ببینید اون کالا میتونه برای شما خوب باشه تا بتونید تو اون کشوری که هستی داری اینو میفروشی، یا اصلا اون کالا اجازه ورود به اون کشور رو داره. شاید یک سری ممنوعیت‌هایی وجود داشته باشه و قیمتش رو که صحبت کردیم بسیار مهمه. پلن درآمدزایی کمپانی، پلن درآمدزایی کمپانی برای شمایی که میخوای بازاریابی کنی بسیار اهمیت داره که بعد از اینکه 1 سال 2 سال 3 سال کار کردی تازه پشیمون نشی که من به اون تارگت هایی که تو ذهنم داشتم، اگر X نفر من تیم فروش تشکیل بدم و بخوان فروش انجام بدم، من نمیتونم اون درآمدی که مورد نیازم هست رو به دست بیارم. تازه بعد از 2 سال 3 سال متوجه این موضوع نشی. اینا رو بر روز اول شما همه رو چک کنید. پلن درآمدزاییش آیا اوکی هست برای شما، برای اون تارگت هایی که تو ذهنت داری، برای اون ویژن هایی که داری؟ آیا این پلن درآمدزایی در کشور شما قانونی هست؟ چون اینا رو باید شما چک بکنی. ممکنه یک پلن در واقع نتورک مارکتینگ توی یک کشوری قانونی نباشه. این وظیفه شماست که از قانونی بودن اون پلن مطلع بشید و چک بکنی مجوزهای اون شرکت رو. وقتی چک کرده باشی متوجه میشی که حالا طبق استانداردهای اون کشور هست یا نیست. ساپورت ها و خدماتی که اون شرکت ارائه میده. شما به عنوان مثال داری توی اروپا یه محصول یا خدماتی رو میفروشی، اینو میفروشی به مشتری. آیا اگر مشتری به مشکلی بر بخوره کجا میتونه مشکلاتش رو مطرح کنه و حل کنه؟ چه ارگانی، چه سازمانی میاد نظارت میکنه و مشکل این محصول و خدمات پس از فروشش، خیلی راحت تر بگم، خدمات پس از فروش، کاستومر سرویس کمپانی چه خدماتی رو داره ارائه میده، در کدوم کشورها داره ارائه میده. شما باید تمام این نکات رو بدونید. این 5 نکته که من بهتون گفتم جزء اصلی ترین نکاتیه که شما میخواید در انتخاب شما برای اون پلن مارکتینگی که دارید انتخاب، برای اون شرکتی که دارید انتخاب میکنید. این 5 نکته خیلی مهمه. اینا همه وظیفه شماست. تو مرحله اول باید چک بکنید تمام اینا رو خودتون شخصا، تمام بالا پایین این شرکت رو باید چک بکنید. بعد از اینکه انتخابش کردید حالا میتونید اینو به عنوان بیزینس خودتون قبولش بکنید و ارائه بدید به افراد دیگه. شما تا زمانی که خودتون به این باور نرسیده باشید که این محصولات و این خدمات برای شما خوب هستن، چجوری میخواید اینو برید انتقال بدید به آدمای دیگه و بفروشیدش؟ شما حتما باید در واقع شرکتی رو انتخاب کنید که اگر نمیدونم، حالا ما همیشه مثال خودکار رو میزنیم برای شما، اگر این خودکار که تو دست منه، اگر شما با این خودکار حس خوبی دارید و از همه جا با این استفاده داری میکنی، همه نامه‌های اداری تو داری با این مینویسی و نمیدونم گوشه جیبت میذاری، دوست داری دیده بشه این خودکار، تو میپسندیش، توی مرحله اولین قدم رو برداشتی، اون کالایی رو که خودت قبولش داری رو باید استفاده بکنی تا بتونی به بقیه آفر بدی و بفروشی. وگرنه خیلی‌ها رو من باهاشون صحبت میکنم میگم مهم نیست که من این کالا رو یا این خدمات رو قبول داشته باشم، مهم اینه که بلدم چجوری بفروشمش. من میگم شاید باشن افرادی که بتونن موفقیت داشته باشن توی این زمینه، ولی تعدادشون بسیار کمه و ماندگار نیست این مدل فروش. شما باید کالایی رو که انتخاب میکنی، خدماتی رو که انتخاب میکنی، اون چیزی رو که برای خودت میپسندی برای بقیه افراد بپسندی.
خودتو باید بذاری جای بقیه. اگر من بودم اینو میخریدم، حاضر بودم ایکس تومن برم پول بدم و این کالا رو بخرم، میتونم آیا ارزون تر از اینو گیر بیارم؟ این یکی از نکات مهمیه که یک فروشنده باید در نظر بگیره. فروشنده تا زمانی که به اون باور نرسه هرگز نمیتونه توی کارش موفق باشه. این نکته بسیار مهمیه که خیلی از فروشنده ها توی کارشون جدی نمیگیرن.